مرگی که قطعا خواهد آمد اما معلوم نیست کی. اگه تو نمیدونی کی میمیری ولی حتما میمیری، این لحظه‌ای که در اون هستیم شاید تنها فرصت ما از زندگی باشه. کی میدونه لحظه دیگری هست؟ اگر من همه فرصتم، همه سهمم از زمان همین لحظه باشه، باید چیکار کنم؟ میگه آن قصر که با چرخ همی زد پهلو زدن یعنی برابری کردن، این قصر باشکوهی بوده. آن قصر که با چرخ همی زد پهلو، بر درگه آن شهان نهادندی رو. اونقدر عظیم بود که حتی پادشاهان میمدن تعظیم میکردن. دیدیم که بر کنگرهش فاخته ای بنشسته همی گفت که کوکو ویران شد نیست کجاست. و این فانی بودن همه اون چیزایی که ما عظیم پنداشتیم یک تلنگر به بشر، همون که شما گفتید جمع نکن.